ما اینجا میمیریم، حالمون بده، گریه میکنیم و این دختر پول داشته و چیزی نگفته. اینا رو بگیر، همه اینا رو بفروش و پولشو بزن تو صورتش. اینا رو نمیتونیم بفروشیم، اینا تقلبیه، طلا نیست. اون سرویسی که بابات داده اونو بیار، اونا طلاست. نشنیدی مامان چی گفت؟ برو دیگه، برو سر بیارش، برو.